گرامی داشت نام نیکی بابا جان غفورов مکتب بزرگی تربیت خودآگاهی و خودشناسی تاریخی و افتخار ملی میباشد. بنابراین ما را ضرور است که خاطره این فرزند فرزانه ملت را پاس داریم. شاه اثر تاجیکان و دیگر آثار بی‌گزند او را پیوسته آموزیم و از کار و فعالیت فداکارانه‌اش سبق گیریم. این برای نسل جوان بسیار یک نمونه عبرت است. من نسبت بابا جان غفورов یک شخص فدایی نسبت به ملت تاجیک را می‌بینم. درود شنونده های گرامی، با توجه شما گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی از روی کتاب تاجیکان اکادمیک بابا جان غفورov، نشر مختصری علمی عاموی، راوی هنرپیشه خلقی تاجیکستان قربان صابر. آغاز گفتار 42. بابا جان غفورov، تاجیکان. تاریخ قدیمترین، قدیم، عصر میانه و دوره نو. شرح و توضیح مختصری علمی و عاموی. مدافعه سمرقند. مدافعه سمرقند را اکادمیک بابا جان غفورov یکی از صحیفه های درخشان مبارزه اجداد تاجیکان و مقابل عرب ها می حسابد. بعد از با اشخید سوخت ترخون صلح بستن قتیبه، آنها عهدهدار بودند که به عرب ها خراج دهند. قتیبه برای جمع آوری خراج سوخت برادرش عبدالرحمن را به سمرقند فرستاد. ساکنان سوخت و اطراف سمرقند به این کار نارضایی نموده، ترخون را از تخت سرنگون نموده، به جای او سال 710 غورک را اشخید انتخاب کردند. قتیبه به آسانی تسلیم نشدن سغدیان را پیش بینی کرده، حاکمان بخارا و خوارزم را به طرف خود جلب کرد و با کمک لشکر آنها به سمرقند هجوم کرد و هدف هجوم خود را ریاکارانه قصاص مرگ اشخیدی سوخت ترخون که از نارضایی سغدیان در حبس به خودکشی دست زده بود اعلان کرد. شهریان سمرقند با سروری غورک 1 ماه کامل به اجنبیان مقاومت کردند. با دلیل برتری نیروهای دشمن آنها از شاهی چاچ و اشخید فرغانه کمک خواستند و به آنها نوشتند اگر عربان بر ما ظفر یابند با شما نیز چنان کنند که با ما میکنند. شاه چاچ و اشخید فرغانه از این بیمناک شده دسته های منتخب اشراف نظامی محلی ولایت های خود را به جانب سمرقند فرستادند. اما عرب ها از حرکت این دسته ها به جانب سمرقند آگاه شده بر ضد آنها رزمندگان خود را فرستادند که در نتیجه این نیروی یاری رسان شکست خورد. پس از این قتیبه لشکر خود را با منجنیق ها برای شکستن دیوارهای محافظتی سمرقند و سنگباران نمودن ساکنان آن به این شهر روانه کرد. در محاصره سمرقند خوارزمی ها و بخارایی ها شرکت فعال کرده به عرب ها کمک رسانیدند. حاکم سمرقند غورک قتیبه را سرزنش کرد که به کمک برادرانم و اهل خاندانم از مردم عجم با من جنگ میکنی، عربان را سوی من فرست. شورش سمرقندیان بیرحمانه پخش کرده شد و شهر سمرقند 7 اکتبر سال 712 به عرب ها تسلیم گردید. در نتیجه پیمان صلح در سخت‌ترین شرایط برای شهر سمرقند بسته شد. سعودیان علاوه به پول و خراج سالانه مجبور بودند تعداد معین غلام در اختیار اعراب قرار دهند، گنجینه معبدها و آرایشات بناهای خود را ببخشند
مساجد بسازند، سپاهیان خود را از شهر خارج کنند، شهر را ترک نمایند، با ورود لشکری عرب ممانعت نکنند و سمرقند را در اختیارشان گذارند. با وجود پیروزی در سمرقند، قتیبه تیر ماه هر سال از خوف مردم آزادیخواه سغدی لشکر خود را از امودریا گذرانیده در مرو و دیگر شهرهای خراسان جایگیر می کرد و بهاران باز به ماوراءالنهر حمله می آورد. اتفاق سغد، چاچ، فرغانه و ترکان. مؤلف تاجیکان تأکید می نماید که در سال 712-713 حاکمان سغد، چاچ و فرغانه و خاقان ترک بر ضد عربها کوشش تشکیل اتحاد یگانه را نمودند. قتیبه تصمیم گرفت که نخست به فرغانی ها، چاچی ها و ترک ها ضربه زند. در این جنگ ها قتیبه پیروز شده باشد هم، ولی مقاومت چاچی ها و فرغانگی ها را کاملا شکسته نتوانست. سال 714 قتیبه چاچ را به قرارگاه اساسی خود تبدیل داده، سال 715 به فرغانه هجوم کرده حاکم آن را شکست داد. سال 715 بعدی به سر تخت نشستن خلیفه عرب سلیمان که با قتیبه مخالفت داشت، سر از فرمان خلیفه بیرون می آرد، ولی در یک جنگ با قبیله های دیگر عرب در فرغانه کشته می شود. پس از مرگ قتیبه تلاش های تشکیل اتحاد میان حاکمان ماوراءالنهر ادامه می یابد. سبب های اساسی موفقیت عرب ها در نبردهای ماوراءالنهر این پراکندگی سیاسی کشور، ضدیت‌های بین ترک‌های بادیه‌نشین و ساکنان بومی آن، این چنین برتری حربی عرب‌ها به شمار می‌رود. سیوم، از طرف عرب‌ها ضبط کرده شدن ماوراءالنهر، دوره دوم، احوال خلق‌های آسیایی میانه. اکادمیک باباجان غفوروف تحلیل احوال مردم آسیای میانه را از آن سر می کند که بعد از پیروزی عربها در ماوراءالنهر لشکری بیشمار آنها در شهرهای این سرزمین جایگزین شد که تکیهگاه اساسی عربها به حساب می رفت. حکمرانی عربها بار سنگینی را به دوش اهالی محلی گذاشت. عربها کشور را غارت و اهالی را به قبول دینی نو مجبور می کردند و با آن همه ثروتی که هنگام اشغال شهرهای ماوراءالنهر به دست آورده بودند قانع نشده از اهالی اندازهای زیاد می ستاندند. اشراف عرب و لشکر آن در ولایت‌های ماوراءالنهر صاحب بهترین زمین‌های حاصلخیز گردیده نصف از حوله اهالی را مصادره کرده منزل گزیدند. مصادره نصف از حوله مردم بهانه برای نظارت مردم از رعایت کردن ارکان اسلام از طرف عرب‌ها بود. تا اشغال ماوراءالنهر از جانب عرب‌ها در این سرزمین دین و آیین‌های زردشتی، نصرانی، بودایی و مانی وجود داشتند که پیروان این دینها در شرایط مسالمت‌آمیز با هم زندگی می‌کردند. عرب‌ها در کشورهای اشغال کردهشان از جمله در ماوراءالنهر سیاستی به رسمیت درآوردن دین اسلام را جاری نموده دیگر دینها را کفر اعلان کردند. مردمان دین اسلام را قبول کرده از امتیازها برخوردار شدند. در آغاز هر کسی که دین اسلام را میپذیرفت برایش پول میدادند. آنانی که این دین را پیروی نمی نمودند جزیه می سپاریدند. این تدبیرها برای گسترش دین اسلام در آسیای میانه مساعدت کرد. مبارزه سغدیان، فرغانی ها و ترکان در سالهای 720-722
عالمی شناخته باباجان غفوروف بر روند مبارزه وطن دوستانه اجداد تاجیکان و دیگر قوم و قبایل منطقه بر ضد عرب‌ها توجهی بیشتر نموده است. او می نویسد که سال 720 در سوخت آتش مبارزه بر ضد عرب‌ها دوباره فروزان گردید. در راهی به دست آوردن پیروزی سوغدیان برای از نو برقرار کردن اتحاد با فرغانی‌ها و ترک‌ها تلاش‌ها کردند. خاقانی ترک سپاهی به کمک سوغدیان فرستاد که میدان نبرد را برای عرب‌ها تنگ کردند. فرماندار نوتعیین خراسان سعید هرشی با شورشیان مذاکره انجام داد و در نتیجه ایده از اعیان و اشراف که در میان آنها غورک نیز بود نه تنها به شورشیان خیانت کردند، این چنین یک جا با عربان ضد آنها جنگیدند. اکثری شورشگران تصمیم گرفتند که به عرب‌ها تسلیم نشوند و به محل‌های امن پناه برند. یکی از چنین محل‌های امن وادی فرغانه بود. حاکم فرغانه علوتر به سوغدیان وعده کمک نمودن را داد، اما به وعده‌اش وفا نکرده با عربان به مذاکره نشست. پس از این سوغدیان از مکانهای بومی خود به دروازه وادی فرغانه شهر دور افتاده خوجند برای نجات از انتقام عرب‌ها آمدند. عرب‌ها آنها را تا این شهر نیز تعقیب کردند. ساکنان خوجند همبستگی خود را با سوغدیان ابراز داشتند که به خاطر آن از جانب اعراب مجازات شدند. از جمله سرلشکری عرب فرمود که زمینداران اینجا به گردن خود مهر سربی آویخته گردند و کسی را که اطاعت نمی کرد به قتل محکوم می نمودند. در این گیرودار از چین بازرگانان سعودی که 400 کس بودند با کاروان تجارتی خود به این منطقه رسیدند. عرب‌ها اموال این کاروان را تاراج کرده میان خود تقسیم نمودند. به گروه دیگری شورشگران سوخت دیوشتیج سروری میکرد. دیوشتیج و هوادارانش به جانب وادی فرغانه نرفتند و تصمیم گرفتند که برای ادامه مبارزه به عرب‌ها از پنجکین و بالا آب زرفشان به منطقه مشکل گذر کوهستان بروند. دیوشتیج نیت داشت همراهان خود را از طریق عقبه شهرستان به خوجند و فرغانه رساند. دیوشتیج برای مبارزه با عرب وارد تماس‌های دیپلماتی با حاکم چاچ و حتی خاقانی ترک گردید. این اخبار در اسناد کوه مخ که مربوط به حاکم پنجکین دیوشتیج که عشقیت سوخت نیز بود ذکر یافته است. دیوشتیج سفیر خود فتوفرن را به نزد حاکم چاچ برای مذاکره و تشکیل نمودن جبهه مشترک بر ضد عرب‌ها می‌فرستد، اما این کار به دیوشتیج میسر نمی‌گردد. عرب‌ها دیوشتیج را تا قلعه کوه مخ که برای مقاومت انتخاب کرده بود تعقیب کردند. محاصره طولانی، مشکلات تأمین ساکنان دیش با مواد خوراکه، اینچنین روح افتادگی محافظان آن دیوشتیج را مجبور به مذاکره برای تسلیم شدن کرد. بعد تسلیم شدن عرب‌ها دیوشتیج را وحشیانه قتل کرده سرش را به امیر عراق به بغداد فرستادند. با فرو نشاندن آتش نهضت استقلال خواهی سوغدیان از جمله دیوشتیج در سالهای 20 سده 8 مبارزه ها در ماوراءالنهر برای رهایی از اسارت عرب‌ها قطع نگردید و شعله آن آتش گاه در سمرقند، گاه در فرغانه، گاه در ختلان و دیگر مناطق این سرزمین زبانه میزد. مبارزه ختلان زمین بر ضد استیلاگران. مردم دلیر و آزادیخواه ختلان می نویسد اکادمیک باباجان غفوروف به استیلاگران عرب مقابلت سخت نشان دادند. عرب‌ها سال 725 به جانب ختلان لشکر کشیدند. لشکر را امیر خراسان اسد ابن عبدالله فرماندهی کرد.
در نخستین نبرد لشکر عرب را ختلانیان شکست دادند و اسد ابن عبدالله با عسکران زنده مانده‌اش به بلخ فرار کرد. ساکنان بلخ این پاره شعر طعنه‌آمیز را برای عربان سرودند: از خوتلان آمدیه، برو تباه آمدیه، آبار باز آمدیه، خشک و نزار آمدیه. این شکست باعث شد که عرب‌ها در مدت 10 سال اشغال ختلان را به گوشه خاطر نآورند. سال 737 امیر خراسان اسد ابن عبدالله قصری به ختلان لشکر کشید، ولی در اینجا به اتحاد نیرومند لشکر سغدیان، چاچ، خوتل و ترکان دچار آمد. نبرد نخستین با چغان خداد رخ داد که جانبداری از عرب‌ها میکرد. در این نبرد چغان خداد کشته شد و شورشیان پیروز گشتند. اما در نبرد خارستان حاکم ختلان بدر ترخان با سربازانش به محاصره افتادند و مجبور شدند با عرب‌ها مذاکره صلح نمایند. عرب‌ها وعده زنده ماندن بدر ترخان را دادند، اما چنانه که دیوشتیش را عهد شکنانه قتل نمودند، بدر ترخان را نیز با فریب کشتند و ختلان را به تصرف خود درآوردند. اما مبارزه ضد عرب‌ها خاموش نگردید. سال 728 و بعداً سالهای 736 737 اهالی تخارستان و سوغد با حمایه قشون خاقان تور بر ضد استیلاگران عرب سر برداشتند. احوال عرب‌ها خصوصاً در سال 737 خیلی وزنین گردید. وضع نابسامان خراسان و ماوراءالنهر خلیفه عرب را مجبور کرد که در مدت کوتاه چند امیر خراسان را یکی از پس دیگر عوض نماید. سال 738 نصر ابن سیار امیر خراسان و ماوراءالنهر تعیین شد و در بین سالهای 738 739 3 مراتب به ماوراءالنهر هجوم آورده عصیان‌های ساکنان سمرقند و چاچ را فرو نشاند. نصر ابن سیار برای معتدل کردن وضع ماوراءالنهر راه‌های با اشراف محلی سازش کردن را می‌جست. در این بین او دختری بخارخدات را بزنی گرفته با اشراف ماوراءالنهر رابطه خویش و تباری برقرار نمود. با وجود این ماوراءالنهر یکی از سرزمین‌های ناآرام اشغال نموده خلافت عرب به حساب می‌رفت. باباجان غفورov، تاجیکان. تاریخ قدیمترین، قدیم، عصر میانه و دوره نو. شرح و توضیح مختصری علمی و عاموی. شنونده های گرامی، شما گفتار ادبی را از سلسله خوانش بدیعی از روی کتاب تاجیکان اکادمیک باباجان غفورov نشر مختصری علمی عاموی را در قرائت هنرپیشه خلقی تاجیکستان قربان صابر شنیدید. محرر سیدزاده عابدجان، کارگردان عبدالمنان رحمان. این گفتار سال 2024 ثبت شده است. انجام گفتار 42. آموزش کتاب تاجیکان جوانان ما را هشدار می دهد که نیاگان فرزانه ما در مسیر تاریخ چی جایگاهی مقدس داشتند. کتاب تاجیکان احساس خودشناسی ملی و زیرکی سیاسی را در دل و ذهن جوانان ما تحکیم می بخشد.